امشب در 24 حکم بازداشت بنیامین نتانیاهو و یوآو گالانت از سوی دادگاه لاهه. نخست وزیر اسرائیل میگه حکم دادگاه یهود ستیزانه و اتهامات دروغی هستند. هشدار جامعه جهانی به ایران درباره تهدید برخی مقاماتش به ساخت سلاح هسته‌ای. آمریکا و کشورهای اروپایی در شورای حکام از تهران خواستن فوراً تشدید برنامه‌های هسته‌ایش رو متوقف کنه. و یک روز بعد از حمله با موشک‌های دوربرد آمریکایی و بریتانیایی به خاک روسیه، اوکراین میگه مسکو یک موشک بالستیک قاره‌پیما به این کشور شلیک کرده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. پیش از رسیدن به خبرهای هسته‌ای خبری فوری از آمریکا داریم. مت گیتس، گزینه جنجالی پیشنهادی دونالد ترامپ برای سمت دادستانی کل کشور، از نامزدی این پست انصراف داده. آقای گیتس در بیانیه اعلام کرده که نمیخواد تاییدیه او به عنوان دادستان کل موجب اخلال در روند انتقال قدرت بشه. آقای گیتس با اتهاماتی مبنی بر پرداخت پول برای روابط جنسی با زنان از جمله یک دختر 17 ساله در سال 2017 روبرو بوده. خود او اما این اتهامات رو بی‌اساس خونده و میگه که هدف یک توطئه اخاذی قرار گرفته. خب برگردیم به خبر اصلی برنامه. دادگاه کیفری بین‌المللی لاهه حکم بازداشت بنیامین نتانیاهو، نخست وزیر اسرائیل، و یوآو گالانت، وزیر دفاع این کشور رو که به تازگی توسط خود بنیامین نتانیاهو از کار برکنار شده صادر کرده. این احکام که از سوی کریم خان، دادستان ارشد دادگاه کیفری بین‌المللی لاهه صادر شده، به دلیل عملکرد ارتش اسرائیل در جنگ غزه اعلام شده. دیوان لاهه بعد از شروع جنگ غزه بنا به درخواست دولت آفریقای جنوبی که ارتش اسرائیل و سران اون رو به جنایت جنگی متهم کرده بود، این پرونده رو مورد بررسی قرار داده. دیوان کیفری بین‌المللی روز 31 اردیبهشت امسال از قضات این دیوان خواست برای نتانیاهو، گالانت و 3 رهبر حماس، محمد زیف، یحیی سنوار و اسماعیل هنیه، قرار بازداشت صادر کنند. هنیه و سنوار پیش از صدور این حکم کشته شدند. اسرائیل میگه محمد زیف نفر سوم این فهرست هم کشته شده، اما حماس در این باره فعلا سکوت کرده. با اینکه صدور حکم از سوی این دادگاه علیه رهبران و سیاستمداران چیز جدیدی نیست، اما پیشتر نظام‌های غیر دموکراتیک و دیکتاتوری مثل سودان و صربستان مشمول احکام این نهاد شده بودند و این نخستین بار در تاریخ این دادگاه وابسته به سازمان ملل که علیه مقامات ارشد یک کشور که نظام سیاسی دموکراتیک در اون حاکم هست حکم بازداشت صادر میشه. با اینکه روی کاغذ صدور حکم جلب بنیامین نتانیاهو و یوآو گالانت رو به مظنونین تحت تعقیب بین‌المللی تبدیل میکنه، اما برخی از ناظران بین‌المللی بر این باورن که پیامدهای عملی اون ممکنه خیلی محدود باشه، چون اسرائیل و آمریکا عضو این دادگاه نیستن. با این همه بعضی دیگر هم میگن این اقدامات ممکنه تلاش‌ها برای پایان دادن به جنگ غزه رو هم با پیچیدگی‌های بیشتری روبرو کنه. دفتر نتانیاهو این حکم رو یهودی ستیزانه و اتهامات این دیوان رو بی‌اساس و دروغین خوانده. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو، و منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای جاودانفر، چه تأثیری حالا خواهد گذاشت بر وضعیت به خصوص آقای نتانیاهو؟ آقای گالانت که دیگه در دولت نیست، ولی آقای نتانیاهو بالاخره دست کم به کشورهای اروپایی سفر خواهد کرد. چقدر الان این نگرانی جدی برای دولت او وجود داره که در صورت رسیدن به خاک یکی از کشورهای عضو واقعا ممکنه بازداشت بشه؟ با عرض سلام و شالوم خدمت شما و جناب آقای امیر. بزرگترین نگرانی اسرائیل اینه که الان از این اتهامات استفاده بشه برای جلوگیری از فروش اسلحه به اسرائیل، به خصوص در کشورهای اروپایی، با وجود اینکه اسرائیل بیشتر اکثریت قریب به اتفاق اسلحه‌اش از آمریکا میگیره. بعضی از قطعات اسلحه از اروپا هستن، قطعات مهم، و این میتونه واقعا باعث افزایش این بشه که به جلوی این فروش این اسلحه، این نوع سیستم ها یا شاید سلاح ها گرفته بشه. و دوما به خاطر انزوای اسرائیل، واقعا اسرائیل رو منزوی میکنه در جامعه بین‌المللی، با وجود اینکه آمریکا با پای ما ایستاده و این چیز خیلی بسیار مثبتی هست، با وجود اینکه اشکالات زیادی در این اتهامات وجود داره که به اسرائیل زده شده، که اسرائیل حتی نمیدونه بعضی از چون اتهامات سری هستن اسرائیل نمیتونه اونها رو به چالش بکشه. ولی در هر حال واقعا برای امروز روز بسیار
میشه گفت غمناکی هستش در تاریخ اسرائیل که ما یک کشور دموکراتیک هستیم با سیستم قضایی مستقل، امروزی همچین اتهامی علیه اسرائیل محکوم بشه به همچین چیزی و واقعا اشکالاتی در این روند وجود داشته که میتونیم بعداً در مورد اون هم صحبت بکنیم و دولت اسرائیل هم بیشتر میتونست کارهایی بکنه برای جلوگیری از این سناریو که اون هم میشه بعداً راجبش صحبت. با همین اجازه بدید شروع بکنم با گفتگو با آقای امیر. به نظرتون آقای امیر کارهایی بود که دولت اسرائیل میتونست انجام بده که جلوگیری بکنه از رسیدن ماجرا به اینجا؟ اگر اجازه بدید پیش از اینکه به این پرسش شما پاسخ بدم به توضیح بدم که چه کشورهایی این حکم رو باید اجرا بکنن و عضو دادگاه هستن. یه نکته دیگر علاوه بر دادگاه بین المللی کیفری که این حکم رو صادر کرده، دادگاه بین المللی دادگستری هم هست که اونجا هم پرونده جنگ غزه مطرح هست. همه کشورهای اروپایی عضو اتحادیه اروپا، شمار زیادی از کشورهای آفریقایی، ژاپن، کره جنوبی که هر دوشون با اسرائیل روابط بسیار نزدیک بازرگانی دارن و اکثر کشورهای آمریکای جنوبی جزو اونهایی هستن که خودشون رو مقید به اجرای این دستور توقیف میکنن. این نه فقط از نظر تبلیغاتی و روانی ضربه بزرگی بر اسرائیل هست، بلکه از نظر نظامی و خرید اسلحه همینطور که آقای جاودان فرد گفت اسرائیل رو به ویژه در اروپا با مشکل روبرو میسازه و از سوی دیگر بسیاری از شرکت‌های بازرگانی هم تردید خواهند کرد و اشتیاق زیادی نشون نخواهند داد که وارد معاملات با اسرائیل بشن. الان اسرائیل یک راه داره که اولا سعی بکنه که به شیوه این حکم رو مورد بازنگری قرار بده، کاری که بسیار بسیار مشکله، و بعد منتظر یاری رسانی ایالات متحده باشه که اون کشور هم عضو این دیوان بین المللی نیست و با هم راه حلی رو پیدا بکنن. این یک ضربه بسیار بزرگی بر اسرائیل از نظر روانی، سیاسی، نظامی و اقتصادی که دولت رو با مشکل بزرگی روبرو کرده است. مشروع میدونید آقای امیر حکم دادگاه رو؟ به نظر من مسلماً نه. ببینید یک اتهام رو من به دولت اسرائیل و مقامات راستگرای دولت آقای نتانیاهو می‌بندم و اون اظهارات غیر بشردوستانه است که بارها گفتن. البته افرادی نیستن که تصمیم گیرنده باشن، افرادی نیستن که واقعا قصد اجرا داشته باشن، ولی همین که یک نفر بیاید و بگوید که همه مردم غزه چیز هستند، مسئول هستند و باید اونها رو مجازات کرد و غیره و غیره، اینها و عده‌ای که میگویند ما باید به غزه بازگردیم، اینها راه رو برای دیوان بین المللی هموار کردند و آقای کریم خان که خودش الان به اتهام فساد جنسی مورد تعقیب هست قاطع‌تر شد که این کار رو انجام بده. اسرائیل تلاش بسیار کرده و میکنه که تا اونجایی که میتونه موازین بین المللی و امور اخلاقی رو رعایت بکنه، ولی همیشه مقدور نیست. مثلا یکی از اتهاماتی که به اسرائیل وارد میاد این است که به حد کافی آذوقه و دارو برای مردم غزه نفرستاده و این در حالی که بسیاری از آذوقه ها و کمک های انسان دوستانه که به غزه رسیده توسط گروه های ترور و مافیایی و حتی خود به ویژه خود حماس دزدیده شده و به دست مردم نرسیده. ولی مسلماً اسرائیل در لحظاتی تصور میکرد که اگر مشکلات معیشتی مردم غزه رو بیشتر بکنه یک اهرم فشاری به وجود خواهد آمد که شاید ربوده شدگان اسرائیلی زودتر آزاد بشن، که این ترفند هم
موثر واقع نشد. آقای جاودانفر، میشه تصور کرد که هم حماس محکوم هست، هم اقدامی که در 7 اکتبر کردن منزجرانه است برای تمام جامعه جهانی و اسرائیل محق است در دفاع از حقش برای دفاع از سرزمینش و در عین حال در این دفاع از حق رسمیش برای دفاع از خاک سرزمینش ممکنه دست به جنایت جنگی هم زده باشه؟ ببین مسئله اینجاست که از چه شواهدی استفاده شده، از چه اسنادی استفاده شده برای محکوم کردن اسرائیل. ما چندین و چند بار خودمون دیدیم که حماس از مثلا از مدرسه استفاده کرده برای اهداف نظامی، از بیمارستان ها استفاده کرده برای اهداف برای به عنوان به جای مثلا مناطق نظامی که بعداً تبدیل شدن بر اساس قوانین بین‌المللی به اهداف. و این مشکل ها وجود داره و همونطور که آقای امیرم گفتن، این مسئله اینجاست که خیلی وقتا در خیلی مواقع ما دیدیم که چیزایی که وارد غزه شده واقعا دزدیده شده. ولی مشکل اینجا هستش که اقداماتی در اسرائیل به وجود یعنی انجام داده نشد، بیشتر بحثی بگم، که واقعا کمک کرد به که واقعا باعث شد که ما به همچین روزی برسیم. مثلا ما در اسرائیل سیستم قضایی مستقلی داریم که البته آقای نتانیاهو خواست اون رو ضعیف بکنه، بیشتر موفق نشد، ولی میتونستن اینا مثلا یک کمیسیون تحقیق و 6 ماه پیش این مسئله که الان که آقای کریم خان که نیومده که امروز به ما بگه، مثلا ما میدونیم، ما الان 6 ماه بیشتر شاید 1 سالی که میدونیم یه همچین کاری رو میخوام بکنم با ما. اگه خود دولت آقای نتانیاهو اجازه داده بود یک کمیسیون تحقیقی تشکیل بشه که ببینن که آیا همچین چیزایی اتفاق افتاده و اگر اتفاق افتاده که خودمون سربازان یا مسئولین رو اونها رو به دادگاه ببریم و اونها رو محاکمه بکنیم و اگر لازم باشه مجازات بکنیم، به این روزی نمیرسیدیم. یا اینکه اگه میرسیدیم واقعا ما میتونستیم بیشتر از خودمون دفاع بکنیم. ولی متاسفانه باید بگم در یکی از پادگان ها سده تیمان که گفتن در اونجا تجاوز شده به بعضی، البته اتهامات تجاوز بود به بعضی از اسرای حماس، بعضی از اعضای خود دولت آقای نتانیاهو وارد شدن به این پادگان که بگن نه نبایستی سربازان رو اصلا ما نبایستی اونها رو محاکمه بکنیم و گفتن که اصلا یه همچین چیزی نبایستی وجود داشته باشه. درسته اونها زیاد قدرت ندارن، ولی همچین اعمالی خیلی ها رو در جامعه بین‌المللی متقاعد کرد که دولت اسرائیل مصمم نیستش که بخواد کارهای ارتش اسرائیل رو آخه فقط هم حرف که نیست آقای جاودانفر، در عمل هم می‌بینیم دیگه. متوجهم که حماس بسیاری از مناطق غیر نظامی رو استفاده کرده، ولی واقعیت اینه که چیزی بالای 40,000 نفر کشته شدن، بخش قابل توجهی از اونها غیر نظامی بودن. یعنی مثلا اگر لیختنشتاین می بود کل کشور نابود شده بود دیگه، هیچ شهروندی زنده نبودن. من مطمئنم که لیختنشتاین نمی اومد رهبرانش اینطوری حمله بکنن به اسرائیل، بعد رهبرانش برن قایم بشن تو تونل و مردم خودشون رو اینجوری در بیرون بذارن و نخوان جلوی چیز رو نگیرن. به نظرم آقای فرحزاد من واقعا با احترام شما میگم این مقایسه خوبی نبود. من هیچ کس نمیگه که در طول 1 سال هیچ وقت تمام وقت اسرائیل هیچ وقت اشتباه نکرد. ببخشید هیچ وقت اسرائیل اشتباه نکرده. کسی همچین چیزی نمیگه. کسی همچین چیزی نمیگه که بابا توی یک درگیری ما 3 تا اسیر خودمون رو کشتیم. مگه میشه این بازی کامپیوتر نیستش که آقای فرحزاد که همیشه شما بتونیم یک نقطه رو اینجوری نقطه زن بزنیم؟ بوده اشتباهاتی شده و شاید جاهایی هم بوده که واقعا یه همچین اتفاقاتی افتاده، ولی اینکه میگن که اسرائیل می‌خواست قتل عام بکنه، می‌خواست مردم قحطی به وجود آورده برای مردم قضیه همچین چیزی، حتی شما تا حالا یه دونه چند تا عکس بچه فلسطینی دیدید که داره از گرسنگی مثلا لاغر شده؟ یا بذارید از آقای امیر بپرسم. آقای امیر، بالاخره این شواهد در دادگاه هم مطرح شده دیگه. این دادگاه هم که در تهران و بیروت نیست، در لاهه است، بالاخره در کشور دموکراتیک زیر چتر سازمان ملل متحد. چطور هستش که یک دادگاه که بالاخره بخش قابل توجهی از دنیای دموکراتیک اون رو قبول داره به عنوان یک دادگاه مشروع، متقاعد شده که این مدارکی که اسرائیل ازش حرف میزنه به اندازه کافی رضایت بخش نیستند برای اینکه اتهامات رو از اسرائیل پاک بکنه؟
ببینید این امر که در لا هست یا در لا نیست هیچ تأثیری بر رأی آرا نداره. باید دید که از کدوم کشورها قضاتی که این سه حکم رو صادر کردن، خود آقای کریم خانی که این ادعا رو تسلیم کرد، اینها اهل کدام کشورها هستن و اون کشورها نسبت به اسرائیل چه سیاست‌هایی رو دارن. واقعیت این است که این ظالمانه ترین و شدیدترین و غیر عادلانه ترین قطعنامه یا حکمی است که علیه یک کشوری صادر میشه که از هموطنان خودش دفاع میکنه. و یادآوری میکنم در اون روزی که حماس به اسرائیل حمله کرد 1200 نفر غیر نظامی اسرائیلی کشته شدند، 3500 نفر زخمی شدند، 245 نفر به گروگان گرفته شدند و حماس عمدن شهروندان خودش رو روی زمین نگه میداره و خودش میره توی تونل ها که به غیر نظامی آسیب برسه. اونها دلشون میخواد که غیر نظامی ها کشته بشن و این یک آتویی بشه علیه اسرائیل که شاید تا حدودی جنایات حماس رو زیر پرده بذاره، یعنی تحت شعاع قرار بده. و مسئله اون 43,000 نفری که کشته شدن، دست کم 20,000 نفر از کشته شدگان شریک‌های حماس بودند. حماس این رو پنهان میکنه. همین عدد 43,000 نفر هم معلوم نیست که تا چه حد درست باشه. حماس بارها و بارها و بارها دروغگویی کرده. اونها آمدن و غیر نظامیان رو سفر بلای خودشون قرار دادن و اسرائیل در همونطور که آقای جاودان فرهم گفت در جنگ شیرینی پخش نمی کنن. سرباز اسرائیلی به دست سرباز اسرائیلی اشتباهاً کشته شده. نمیشه در یک جای پرجمعیتی مثل غزه که حماس میآید و قرارگاه‌های خودش رو در داخل اردوگاه پناهندگان و در داخل مناطق مسکونی قرار میده غیر نظامی کشته نشه. بعد یه نمونه از جنایات حماس رو خدمتتون عرض بکنم. یک منطقه رو غیر نظامی اعلام کردن، چادرهای زدن، چند هزار چادر زدن، گفتن افراد غیر نظامی که برن اونجا پناه بگیرن از آسیب به دور هستن. حماس رفت و ستاد فرماندهی بخش جنوبی خودش رو در همین جا قرار داد. با این همه اسرائیل طوری این قرارگاه رو بمباران کرد که کمترین آسیب برسه. این قطعنامه ظالمانه در واقع میآید و میخواهد تطهیر بکنه جنایات حماس رو، تطهیر بکنه جنایات حکومت ایران رو. کشته شدن اسرائیلی و یهودی رو مشروع بدونه ولی آسیب رساندن به افراد تروریست عرب رو ممنوع بکنه و محکوم بکنه. این از این نظر بسیار ظالمانه است. اگر پرسیدید از من که آیا جنایات جنگی در غزه رخ نداده، بله رخ داده، ولی اسرائیل بیشترین تلاش خودش رو کرده که حداقل آسیب به افراد غیر نظامی برسه. دو موضوع رو باید اضافه بکنم و تمام میکنم. یکی این که شما کدام جنگ هایی رو در دنیا سراغ دارید، کدام جنگ هایی رو سراغ دارید که ارتشی که مورد تهاجم قرار گرفته و از خودش در برابر دشمنش دفاع میکنه آذوقه، سوخت، برق، آب، دارو برای دشمنش بفرسته که تمام اینها به دست حماس میفته. از سوختش، از برقش، از غذاش استفاده میکنه که تعداد بیشتری از اسرائیلی ها رو بکشه. این قضات فراموش کردن که در ظرف 14 ماه اخیر دست کم 20,000 30,000 موشک از داخل غزه به سوی مناطق مسکونی در اسرائیل شلیک شده. درسته ما گنبد آهنین داریم ولی اگه گنبد آهنین نداشتیم 10,000 نفر غیر نظامی کشته می شدن. در خلاصه می کنم این حکمی که اینا صادر کردن سنگ رو بستن ولی سگ رو رها کردن. یه نکته دیگر که دیوان بین المللی
عدالت دادگستری در لاهه هنوز حکمی صادر نکرده و فرمان توقف جنگ رو هم نداده. یعنی اونها سعی میکنن که عادلانه تر رفتار بکنن. ممنونم از هر دوی شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه، و همینطور مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. سپاس. اتحادیه اروپا در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خواستار بازگشت فوری ایران به تعهدات هسته‌ای شده. اتحادیه اروپا با ابراز نگرانی عمیق از گسترش برنامه هسته ایران، انباشت اورانیوم با غنای بالا و نصب سانتریفیوژهای پیشرفته را تهدیدی برای امنیت بین‌الملل دونسته و خواستار نصب مجدد تجهیزات نظارتی آژانس شده. در بیانیه آمده که اتحادیه اروپا از جمهوری اسلامی انتظار داره مسیر هسته‌ای نگران کنندش رو معکوس کنه و بدون تأخیر به تعهداتش برای عدم اشاعه هسته‌ای بازگرده. اتحادیه اروپا در این بیانیه با هشدار درباره افزایش خطر بحران هسته‌ای در منطقه تاکید کرده برنامه هسته ایران هیچ توجیه غیر نظامی نداره. این اتحادیه همینطور با اشاره به اینکه ایران تنها کشور غیر هسته‌ایه که به طور سیستماتیک اورانیوم غنی شده تولید میکنه، خواستار همکاری کامل و فوری تهران با آژانس شده. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از برلین با ماست. آقای براتی، زمان زیادی نمونده تا صدور قطعنامه احتمالی علیه ایران. چطور می‌بینید رویکرد رو تا این لحظه در آژانس‌های؟ فکر می‌کنید که داریم به صدور قطعنامه نزدیک میشیم؟ خب الان هم آژانس هم کشورهای غربی باید عجله کنند در اونچه که از جمهوری اسلامی میخواد. اکتبر سال 2025 اعتبار توافقنامه برجام تمام میشه و بعد از اون دست جمهوری اسلامی بازه. حالا معلوم نیست در این پیتی باقی بمونه یا نمونه. به همین دلیل الان مفصل ترین گزارش که ما از آژانس میشناسیم گزارش 16 نوامبر. در اونجا دو نکته خیلی مهم در این گزارش هست. یکیش مسئله است که تحت عنوان کد اصلاحی 3.1 Modified Code گفته میشه. این کد بسیار مهمه از این نظر که کشورهایی که این کد رو قبول کردن موظفن 180 روز قبل از اینکه مواد هسته‌ای رو به سایت‌های مورد نظر ببرن و اونجا بریزن باید به اطلاع آژانس رسونده باشن. جمهوری اسلامی این کار رو الان 3.5 سال که انجام نداده. قسمت دوم برمیگرده به پروتکل الحاقی که طبق اون آژانس میتونه اگر این توافق شده باشه، جمهوری اسلامی حالا به طور عملی یا به طور قانونی قبول کرده باشه، آژانس تمام سرکشی‌های لازم رو همه جا انجام بده. الان 3.5 سال که هر وقت جمهوری اسلامی دلش خواسته اجازه‌ای داده یا نداده، تمام دوربین‌های نظارتی رو هم خاموش کرده. اصولاً هیچ گونه امکان خیلی وسیع وجود نداره. تعدادی از بازرس‌ها هم قبول نمی‌کنه به عنوان جاسوس یا به عنوان بدنظر و غیره. این دو نکته خودش کافی هست که الان شورای حکام یه نظر منفی بده. ولی به نظر من شورای حکام نظری در این جهت نخواهد داد. اون چی که انجام خواهد گرفت، فکر میکنم که این تهدیداتی که الان آژانس و کشورهای غربی میکنه اینا منتقل بشه به بعد از 20 ژانویه که آقای ترامپ رئیس جمهور آمریکا میشن. اون وقت غربی ها فکر میکنن اهرم لازم فشار رو خواهند داد یا به یک توافقنامه جدید با جمهوری اسلامی برسن یا واقعا مکانیسم ماشه رو این بار کامل عملی کنن و همه تحریم‌های 2015 رو قبل از به اصطلاح اکتبر سال 2025 اینها رو متوجه جمهوری اسلامی بکنن که دیگه راه فرار نداشته باشه. این وضع موجوده الان. ممنونم از شما. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از برلین با ما. ولادیمیر پوتین طی یک سخنرانی تلویزیونی که پیشتر اعلام نشده بود گفته روسیه موشک مافوق صوت بالستیک جدید اورشنیک رو برای حمله به تأسیسات نظامی در دنیپرو آزمایش کرده و همینطور اضافه کرده مسکو حق خودش میدونه که به کشورهای غربی که تسلیحات دوربرد در اختیار کیف قرار میدن هم حمله کنه. این در حالیه که پیشتر استفاده از این موشک‌ها که توان حمل انواع کلاهک‌ها رو دارن از سوی بعضی از کارشناسان نظامی غربی مورد تردید قرار گرفته بود. استفاده از تجهیزات نظامی پیشرفته از سوی مسکو در واکنش
واکنش به دنبال صدور اجازه استفاده از موشک‌های دوربرد غربی به کیف از سوی متحدان اروپایی و آمریکا صورت گرفته. خبرنگارمون اردوان روزبه از مرکز شهر واشنگتن دی سی با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این افزایش بی‌سابقه تنش بین اوکراین و روسیه. اردوان. حمله‌ای که از بندر آستاراخان در جنوب شرقی روسیه یعنی دریای خزر انجام شده که در واقع اولین باره که از موشک اورشنیک داره استفاده میکنه برای حمله به دنیپرو چند نکته اساسی داره. پوتین بلافاصله در یک برنامه تبلیغاتی شاید بشه گفتش تلاش کرد نشون بده که تصمیم داره دست بالاتر رو داشته باشه و از سلاحی استفاده کنه که میتونه نگرانی‌های بیشتری رو برای اوکراین و حامیان غربیش داشته باشه. اما در واقع شورای امنیت ملی ایالات متحده آمریکا ساعتی پیش اعلام کرد این موشک میان برد بوده و در واقع خسارت‌هایی که زده کمتر از موشک‌های دیگری بوده که تاکنون شلیک شده. پوتین میگه به یک مرکز نظامی حمله کرده ولی اوکراین میگه مرکز نگهداری معلولین و همچنین یک منطقه صنعتی بوده و فقط 2 زخمی داشته. اما این در پی یک سلسله اتفاق داره پیش میاد. موشک‌های آتاکمز که از طریق آمریکا اجازه داده شد که ارتش اوکراین ازش استفاده بکنن برای حمله به خاک روسیه شاید انگیزه رو در روسیه بیشتر ایجاد کرد تا بخواد بیشتر بترسونه طرف اوکراینی رو. و از طرفی ما میدونیم که در کورسک در حال حاضر نیروهای کره شمالی در حال جنگیدن با نیروهای اوکراینی هستن و در واقع این تشدید و گسترش جنگ محسوب میشه. اما بسیاری از تحلیلگران از جمله تحلیلگران در بنیاد کارنگی اوراسیا معتقد هستند که روسیه به دنبال ایجاد ترس و یک نوع نگرانی بیش از اون چیزی که به دنبال جنگ جهانی سوم باشه و بخواد گسترش بده. اگرچه ولادیمیر پوتین پس از شلیک این موشک در برنامه تلویزیونیش تاکید کرد که روسیه قادر خواهد بود دیگر حامیان اوکراین رو مورد حمله قرار بده، اما به نظر میاد این بیشتر یک هدف تبلیغاتی باشه. اما از طرف دیگه باید این رو در نظر داشته باشیم آنچه که در حال حاضر داره اتفاق میفته میتونه بخشی از یک تلاش گسترده روسیه برای داشتن دست بالا در مذاکرات احتمالی آتی باشه. بسیاری بر این باور هستند که هر آنچه که الان داره اتفاق میفته ناشی از این هستش که روسیه در تلاش خواهد بود برای اینکه در میز مذاکره اگر در دوره ترامپ قرار باشه بشینن دستهای پر بیشتری داشته باشن برای گرفتن امتیازات بیشتر. گویا اینکه بعضی از همین تحلیلگران بر این باور هستند که این حرکت‌های موجود، این رفتن‌ها و آمدن‌ها میتونه باعث این باشه که این جنگ وارد یک چرخه بسته بیفته که اون موقع به مراتب خطرش نه تنها برای اروپا و دیگر مناطق خواهد بود بلکه تقریبا میشه گفت هیچ راه حل نهایی براش نشه فرض کرد. ممنونم از تو اردوان روزبه، خبرنگار ما در مرکز شهر واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن هم از این شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، این استفاده روسیه از چنین موشک بالستیکی چقدر شرایط رو روی زمین میتونه تغییر بده؟ تحول مهمی هستش. ببینید روسیه موشک‌های قاره‌پیما داشته، 7 نوع موشک قاره‌پیما داره که از بین اون 5 مدلش میتونن چند کلاهک حمل بکنن. بیش از 280 موشک قاره‌پیما که 170 تاش میتونن چند کلاهکی باشن و طبق معاهده INF که سال 1987 به امضا رسید بین آمریکا و شوروی و بعد روسیه نمیتونستن موشک‌هایی رو داشته باشن که بردی بین 500 تا 5500 کیلومتر داشته باشه، این تا حد موشک قاره‌پیما. موشک‌های میان برد و برد متوسط رو اجازه نداشتن داشته باشن. البته در سال 2019 هم آمریکا خارج شد از INF و روسیه هم عضویتش رو معلق گذاشت و از اون به بعد هیچ اطلاعی وجود نداشت که روسیه موشک‌هایی در رده موشک‌های میان برد رو ساخته باشه. پس این اتفاق وقتی که میفته در این شرایطی که اوکراین از موشک‌های ساخته آمریکا علیه اهدافی در داخل روسیه استفاده کرده، واقعا یک فرصتی به نظر میاد باشه که روسیه میخواد یک هم هشداری بده به غرب، ناتو، ایالات متحده در مورد کمک‌هاش به اوکراین، هم که یک توانایی جدید رو به نمایش بذاره. موشک آرایشنیک که معنیش درخت
درخت فندق هست، احتمالاً نشون دهنده قدرت این موشک میتونه باشه. به نظر میرسه موشکی هست در رده موشک‌های قاره‌پیما، البته به عنوان یک موشک برد میان برد معرفی شده که چیز جدیدی هم نیست. در گذشته هم موشک‌های RS-26 روسیه که گفته میشد برد 5800 کیلومتر داره، یعنی موشک‌های قاره‌پیما هستن، در حقیقت به نظر میرسه که در برد میان برد قرار میگرفتن و احتمالاً روسیه داره بازی میکنه با این توانایی. احتمالاً این موشک در رده موشک‌های قاره‌پیما هست، ولی برای اولین بار از کلاهک‌های متعارف داره استفاده میکنه که بسیار تحول جدیدی هست. تا حالا کشوری نداشته موشک‌هایی که قاره‌پیما باشن یا در برد نزدیک به قاره‌پیما داشته باشن و بتونن کلاهک‌های متعارف هم بکنن. از بردهای خیلی زیاد میتونه هر نقطه‌ای رو در اوکراین و فراتر از اوکراین در کشورهای ناتو که از اوکراین، همسایه‌های اوکراین که ازش حمایت میکنن رو میتونه هدف قرار بده. چندین کلاهک در این مورد صحبت از 30 کلاهک هست، ولی حداقل 15 کلاهک جداگانه رو میتونه هم بکنه که دقت قابل توجهی دارن، هرچند که از نظر قدرت انفجاری به حد قدرت انفجاری اون بمب‌های بالداری که روسیه استفاده می‌کرد نمی‌رسن، ولی میتونه در حمله به مراکز صنعتی، در مراکز شهری به خصوص بسیار موثر واقع بشه. در حمله به شهری مثل کیف میتونه تاثیر روانی بسیار بالایی داشته باشه بر مردم اوکراین و همینطور دولت اوکراین. ولی منصف اگر باشیم، این واکنشی است به اقدام آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها که اجازه دادن به اوکراین که از موشک‌های دوربرد در داخل خاک روسیه استفاده کنه، نه؟ میتونه واکنش باشه، طبیعتاً میتونه یک واکنش باشه، ولی ساختن چنین موشکی حالا در برد میان برد یا قاره‌پیما که کلاهک متعارف داشته باشه، همونطور که عرض کردم برای اولین بار انجام میگیره و کار نیستش که در یک روز و دو روز انجام بگیره. سالهاست روسا رو این موضوع کار میکردن، این موشک‌ها رو در اختیار داشتن و شلیکشون از مرکز آزمایش‌های کاپوستین یار در شمال آستراخان که حدود 700 کیلومتر 790 کیلومتر تا دنیپرو فاصله داره، در حقیقت از این فرصت استفاده کردنه که این توانایی رو به رخ بکشه، در حالی که دنیپرو تنها 110 کیلومتر با جبهه روسیه فاصله داشته و میتونستن با موشک‌های برد کوتاه‌تر هم به اونا ضربه بزنن. ولی این که از چنین موشکی استفاده شده در این برد نشون دهنده اینه که روسیه میخواد این توانایی جدید خودش رو به نمایش بذاره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. به موازات پیشروی زمینی روسیه در بخش‌هایی از اوکراین، شماری از نیروهای ویژه دولت پیشین افغانستان از سوی روسیه پیشنهاد جنگیدن در اوکراین را دریافت کردند. روزنامه اطلاعات در گزارش آورده که این نیروهای نظامی ویژه که از سوی بریتانیا آموزش داده شده و تجهیز و تامین مالی می‌شدند، بعد از بازگشت طالبان به قدرت در ایران بلا تکلیفند و روند درخواست اسکان مجددشون در بریتانیا به کندی پیش میره. بنا به این گزارش، بعد از شروع فشارهای بی‌سابقه نهادهای امنیتی و نظامی ایران بر مهاجران افغان و بازداشت و اخراج اونها، زندگی برای نیروهای نظامی پیشین هم سخت‌تر شده و تعداد زیادی از اونها به افغانستان رد مرز شده و به دست طالبان گرفتار شدند. بسم الله تابان، رئیس عمومی مبارزه با جرایم جنایی وزارت داخله حکومت پیشین افغانستان، در همین خصوص با ما همراه شده. شرایط خیلی پیچیده است آقای تابان، اینطور نیست؟ به خصوص برای نظامیان پیشین افغانستان که با مشکلات عدیده‌ای مواجهن، هم برای بازگشت به افغانستان و هم از طرف دیگه پیشنهادات روسیه رو دارن برای شرکت در جنگ با اوکراین. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما و عرض ادب دارم خدمت بیننده‌های محترم. دقیقاً آنچه که شما یادآوری کردین و در گزارش روزنامه اطلاعات روز هم آمده مصداق واضح همین ضرب المثل است که مگه زمین سخت و آسمان دور. شرایط عینی نیروهای امنیتی و دفاعی پیشین افغانستان متاسفانه در کشورهای منطقه و همینطور است و ویژه در جمهوری اسلامی ایران. اگرچه این گزارش بارها مطرح شده، یک بار از طرف فارن پالیسی هم سال گذشته مطرح شد و صحبت‌هایی که ما با برخی از دوستان ما در جمهوری اسلامی ایران داشتیم موارد در اونا هم یادآوری کردن. اما نگرانی اصلی جای هست که متاسفانه نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی ایران بدون درک آسیب پذیری
همکاران سابق ما که به خاطر مسئولیت به جمهوری اسلامی ایران پناه بردن اونا را بازداشت و اخراج میکنن. و یک بخش دیگه از نگرانی است که بر اساس اطلاع ما قبل از 24 ساعت قبل از اخراج افراد تمام اطلاعات افراد بازداشت شده با جانب طالبان شریک میشن. این یک در واقع فرستادن عمدی اینا به کام مرگ است. زمانی که طالبان اطلاعات دریافت میکنن از طریق دیتابیس و سیستم های منابع بشری در اختیارشان هستند، اینا رو شناسایی میکنن و در این حال این بازگشتشان توسط دستگاه بایومتریک در مرزهای زمینی اینا رو شناسایی میکنن. اطلاعات بسیار زیاد را داریم، موارد زیاد را داریم که از مرزهای زمینی، از اسلام قلعه، از نیمروز و حتی از میدان هوایی کابل که از ترکیه دیپورت شدن افراد شناسایی شدن توسط دستگاه و اطلاعات و سربنیست شدن و در این حال با رسیدنشان در داخل افغانستان هم متاسفانه افراد شناسایی میشن و سربنیست میشن تا هنوز تعداد زیاد از همکارای ما به این شرایط دچار هستند. خب این تا اندازه زیادی هم مسئولیت متوجه بریتانیا است. اینطور نیست به خصوص برای اون دسته از نظامیانی که توسط بریتانیا آموزش داده شدن و به یاد داریم که این موضوع در مورد مترجمان افغان هم وجود داشت که دولت‌های مثل بریتانیا مسئولیت دارن که برای حفظ امنیت اونها هم که شده شرایط مهاجرتشون رو به یک کشور امن ثالث یا خود بریتانیا فراهم کنن. بله، متاسفانه نه تنها بریتانیا بلکه کشورهای دیگه مهاجرپذیر حتی کانادا و استرالیا هم کمترین همکاری را در زمینه انتقال نیروهای امنیتی و دفاعی پیشین کردند و خصوصا بریتانیا که بخش زیاد از نیروهای ویژه افغانستان چه در بخش ارتش و چه در بخش پلیس و نحوه از طریق مشاورین بریتانیایی و از طریق مراکز آموزشی بریتانیایی اینا آموزش دیدن و یک نوع میتونیم بگوییم که بخش از همکاران محلی نیروهای بریتانیایی در زمینه مبارزه با تروریسم و مبارزه با مواد مخدر بودند. پروسه‌ای را که طی مراحل میکنن دولت بریتانیا متاسفانه بسیار کند است و اکثریت از اونها پاسخ رد دریافت کردند. از جمله از کشورها از کشور استرالیا و کانادا هم متاسفانه تعداد را ما اطلاع داریم که اینا پاسخ رد دریافت کردن و حتی کسانی که از مسیر برزیل، آمریکا و دوباره به کانادا هم رسیدن اونا پروسهشون در داخل خود کانادا بسیار با کندی پیش میره و هیچ اولویتی در زمینه آسیب پذیری از اونها در داخل افغانستان برشون داده نمیشه. این جای نگرانی بسیار جدی هست و نه تنها در این کشورها بلکه در جمهوری اسلامی پاکستان، در ترکیه و برخی کشورهای منطقه هم که همه روزه شهروندان افغانستان را به بهانه ورود غیر قانونی بازداشت میکنن و دوباره با هماهنگی طالبان و داخل افغانستان دیپورت میکنن و شدیداً نگرانی همکاران ما و هممسلکان ما را برانگیخته. ممنونم از شما. بسم الله تابان، رئیس عمومی مبارزه با جرایم جنایی وزارت داخلی حکومت پیشین افغانستان. ممنونم. بازرسان سعودی در تلاش برای کشف علت قطع 2 کابل مهم اینترنتی در دریای بالتیک تحقیقاتی را در مورد تردد یک کشتی باری چینی در این دریا آغاز کردند. بر اساس گزارش‌ها این کشتی چینی که از یک بندر در روسیه به سمت مصر در حرکت بود، کشتی ییپینگ 3 درست در زمان قطع کابل‌ها از نزدیکی اونها عبور کرده و حالا تحت تعقیب نیروی دریایی دانمارک قرار داره. پیشتر فرانسه، ایتالیا، آلمان، لهستان و بریتانیا این حادثه رو خرابکاری عمدی از سوی روسیه خوندن. کابل‌های آسیب دیده شامل سیلاین 1 تنها کابل مستقیم فیبر نوری بین فنلاند و آلمان به طول 1200 کیلومتر و یک کابل دیگه متعلق به لیتوانی و سوئد. این کابل‌ها نقش مهمی در ارتباطات اینترنتی اروپای شمالی و مرکزی دارند و قطع اونها باعث اختلال در اینترنت لیتوانی در 2 روز گذشته شده. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمی، میدونیم که فیبرهای نوری چقدر نقش حیاتی دارن در دنیای ارتباطی امروز و آسیب زدن به اونها کمتر از پرتاب موشک به یک کشور دیگه نیست. با درود به شما جناب فرزاد گرامی و مردم عزیز ایران، کاملا این گونه هست. ببینید، ما اگر بخوایم بیایم این رو یک فرض بذاریم که این واقعا یک حادثه‌ای بوده، غیر قابل قبول و غیر قابل باور هست. به چه دلیل عرض میکنم؟ به خاطر اینی که در سال 2023 تقریبا 13 ماه پیش یک همچین واقعه اتفاق افتاد که باز یک کشتی دیگر چینی بود که فیبرهای نوری رو صدمه زده بود در زیر دریا
و قبل از اون هم در سال 2022 ما دیدیم که انفجاری در خط لوله نورد استریم اتفاق افتاده بود. در سال 2021 ما یادمون هست که نروژ و در دریای شمالی نروژ هم یه اتفاقی مثل اون چیزی که الان اتفاق افتاده و به وقوع پیوسته. پس همه اینها ما رو به این میرسونه که این واقعا یک نوع خرابکاری و یک نوع راهزنی دریایی هست که به احتمال خیلی زیاد دولت روسیه این رو آغاز کرده، فقط و فقط هم به خاطر اینی که میخواد اختلال در ارتباطات کشورهای اروپایی ایجاد بکنه و میخواد اختلال در روند داد و ستد اطلاعات برای این کشورها داشته باشه و ضمناً یه کار خرابکاری میتونه روند اقتصادی این کشورها رو هم مختل بکنه. همه اینها به نفع آقای پوتین هست که در حال حاضر بسیار بسیار تضعیف شده هست و از آینده نامعلومی هم در دولت آینده امریکا برخورداره. چقدر این نشون دهنده شکننده نظام مدرن ارتباطی دنیا هست؟ دیدیم قبلا هم مثلا چینی‌ها موشک‌هایی برای نابود کردن ماهواره‌های ارتباطی آزمایش کردن. الان می‌بینیم کابل‌های زیر دریایی رو دارن تهدید می‌کنن. اگر اوضاع خیلی خراب بشه بین چین و روسیه و دنیای غرب، چقدر ممکنه جهانیان با چنین دنیایی روبرو بشن که طرف‌های متخاصم سعی بکنن ارتباطات بین‌المللی رو مختل کنن؟ متاسفم که عرض بکنم احتمالش بسیار بالاست، برای اینکه ببینید در حال حاضر چین و روسیه بر این باور هستند که یک جنگ به اصطلاح نامتعارفی رو با سایر نقاط دنیا دارن انجام میدن. به همون خاطر هم هست که میدونن اگر بخوان روی صحنه بجنگن ممکنه که مغلوب باشن، اما اگر بخوان اینجور جنگ‌های نامتعارف و جنگ‌هایی که به ویژه در زمینه ارتباطات تاثیرگذاری داره رو از پیش ببرن، میتونن هدف خودشون رو حداقل برای مدت زمان کوتاهی جلو ببرن. باز هم عرض میکنم برمیگردیم به تاریخ، میبینیم که در سال 2023 هم وقتی که یه همچین اتفاقی افتاد، دولت چین اول انکار کرد، بعد آمدن گفتن نخیر ما حتما همکاری میکنیم و اون شرکتی که این کشتیرانی رو داشته انجام میداده ما اون رو مقصر میدونیم، ولی سرانجام هم کار به جایی نرسید. برای اینکه اینا خودشون هم میدونن که یک سری برنامه ریزی های پشت صحنه ای بوده و علاقمندی هایی دارن که بیان این ارتباطات رو به هم بزنن. یک عامل مهمی که این وسط وجود داره این هست که آیا کشورهای عضو پیمان ناتو با همدیگه همصدا خواهند موند یا نه؟ و این من فکر میکنم یک تقریباً تست و یک آزمایشی هست که دولت روسیه میخواد انجام بده، ببینه در پیامد گفتمان آقای ترامپ که گفته بود اگر کشورهای عضو ناتو همکاری نکنن و اون روند اقتصادی خودشون رو انجام ندن امریکا از ناتو خارج خواهد شد، میخواد ببینه میتونه آیا اون رو حداقل یه عملیاتی بکنه یا یه مقداری این توافق اخلاقی یا غیر توافق ها رو به روی صحنه بیاره، بتونه برای خودش موقعیت بهینه‌ای رو ایجاد بکنه. من فکر نمی کنم این اتفاق بیفته. اتحادیه اروپا و سازمان ناتو با هم همبستگی دارن، ولی مشکل آفرین خواهد. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. و به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. قبل از پایان برنامه بگم که رقم بیت کوین به رقم بی سابقه $98,500 رسید در همین دقایق گذشته که داره به اون رقم جادویی 100,000 نزدیک میشه. این بالاترین قیمت بیت کوین در تاریخ این رمز ارز هست. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دنبال کنید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.